باز در امثال 17:1 براتون میخونم، اعلام میکنه خوردن نان خشک در آرامش بهتر است از خوردن خوراک رنگین در خانه که در اون جنگ و دعوا هستش. کلام خدا من ما رو من میکنه. کاری که داریم میکنیم میباید مشخص بشه. 8 ساعت کار میکنی کار خوبی انجام میدی، 6 ساعت کار خوبی، 10 ساعت کار میکنی کار خوبی انجام میدی، چون 2 ساعتی که برای استراحت خودت و همسرت و بچه‌هات بود و دزدیدی ازش. میدونم سخت هست شرایط، به طور خاص عزیزانی که الان عنوان مهاجر اومدیم خواهش میکنم به خدا اعتماد داشته باشیم، اعتماد داشته باشیم، مطمئن باشیم خدا کار میکنه. اوایل برنامه اعلام کردم در رابطه با اینکه کولر ما خراب شده و البته سمی جان نبودن، گفتم سمی جان کولرش خونهشون خراب بود، دلم برای سمی جان سوخت و بعد گفتم سمی جان بیا بریم خونه ما، گفت نه من میرم آفیس. واقعا دلم سوخت، گفتم چرا میره آفیس؟ خب میاد خونه ما. اومدم خونه دیدم زهره جانم گفت کولر ما خراب شده سوخته. به هر حال هر چقدرم خودم بهش ور رفتم از اون کارهایی که ما ایرانی یه موقع میکنیم دیدم فایده نداره. شماره تلفنی رو امیر جان به من دادم، وقتی تماس گرفتم من قبلش باور کنید دعا کردم. درسته این چیز خیلی سختی نیستش، شما مجلات خونتون هست میتونید زنگ بزنید بیان کولرتون رو درست کنن، ولی وقتی ما این چیزای ساده رو میبینیم دست خدا تو زندگی ما هست، چقدر بیشتر مشکلات و سختی های بزرگمون رو خداوند دستش رو توی زندگیمون میاره تا ما رو رهایی بده. من اینها رو میگم که قوت قلبمون حتی در زمانی که در اندوختن ثروت و درآمد هستی اجازه بده خدا باشه. این شخص من در اومد گفتش که بعد رسول باور کنید من خیابون بغلی شما هستم، توپنگا هستم و قرار بود 5-6 دقیقه بعد این کار تموم بشه و من برم یه راه دور، 2 روز دیگه هم خونه شما نیومدم و چون الان زنگ زدی واقعا نشون میده خدا چقدر شما رو دوست داره، با اینکه ایماندار مسیح نیستیشون و اومد خدا بهش برکت بده با این مبلغ بسیار کم و مناسب، چیزی که من فکر نمی کردم، ایشون اون کولر رو درست کرد. اگر خداوند در اندیشه چنین موضوعات ساده زندگی ما هست عزیزان بپذیریم، اجازه بدید به جای خیلی از تلاشاتون خدا تلاش کنه تو زندگیتون و خودتون رو محدود نکنید در برابر محبت خدا که میتونه کمک ما بکنه و ما رو دستگیری کنه.